मुनासबत इन खदमात 50 साल ये बनते के बुद्धि आज तरफ यानी कि रायजनी दर दानशगाह नोमल एक बरनामा ये मिशकोफ के तजलील बनते बारगुजार शुदे वो चीज़ हाँ वाह इन के दर इन बरनामे मिशकोफ के आज तरफ जनाब आगई अबूज़र इब्राहिम हमें तो आज तरफ जनाब आगे डॉक्टर हदाद आदिल इन सच के नाम हाई के तशवीह के बंदे के चीज़ें बुद्धि बुद्धे उन्हा हम ऊँचा बेबान हमें तो रेंजा जनाब आगे डॉक्टर मेहदी हुनर दोस्त सफ़ीर मोहतरम बुदान चीज़ा अरे हम आज तरफ ऐशों रेंजा यानी कि नाम हाई चीज़ें के बुद्धे हमें तो आज तरफ जनाब आ गई है सफ़ीर मोहतरम यानी एक दावत शाम हमदार सफारत है बस बारगुजार शुद के दर ऊँजा रईस दानिश कदे उस्तादान दानिश का व हत्ता उन वक्त रईस मुख्तदरा जनाब आ गई इफ्तिखार आरिफ इन्हा हमेशा ऊँजा शिरकत करता चीज़ हमें तो در سال 2017 با همکاری کمیسیون آموزش عالی رایزنی یک کنفرانس سراسر پاکستان استادان پاکستانی که هستند یعنی که برگزار کرد چیزا در این کنفرانس اینطور بوده که तालीफ़ात 10 साल कार है तहकीकी 10 साल गुज़श्ते व हमें तौर पायानामा है 10 साल गुज़श्ते इन अब मुसाबके गुज़श्ते बुदान कि बे ज़बान दर सरासर पाक उस्तादान सरासर पाकिस्तान दर दावत शुदे बुदान कि उन्हा अगर मसलन ये किताबी नविश्तन तालीफ़ करदान चाप शुदे हमें तौर मसलन पायानामा ये डॉक्टरी व कारशनासी अरशद के स्टेज उन्हा लिहाजा इन स्टेज के खुदा र शुक्र के दर उन बरनामा किताबी के तालीफ़ बंदे बुदे चीज़ा किताबी बे उन्वान तज़किरा ये मजमूअ नफ़ाइस तालीफ़ सिराजुद्दीन अली खान आरज़ू به تصحیح بنده چاپ شده بود به عنوان بهترین کتاب انتخاب شد یکی همینطور این پایان نامه دکترا و پیش دکترا امفیل این هر دو هم که به راهنمایی بنده یعنی تهیه شده بود بله به عنوان بهترین پایان نامه ها انتخاب شده و لذا این استش که در نتیجه این امتیازها از طرف رایزنی و از طرف کمیسیون آموزش عالی بنده را نشان سادی و اقبال اعطا شد بله این استش که این وقتش همه طور باید در نتیجه این خدمات بنده 2 بار از طرف دانشگاه زبان های نوین یکی در سال 2016 و دیگر در سال 2018 2 بار برای جایزه تحسین کارآیی از طرف رئیس جمهور ما هر سال یعنی این جوایز اعطا میشه به مناسبت استقلال پاکستان روز 14 ماه اوت هر سال رئیس جمهوری جایزه مثلا ما اینو میگیم پراید آف پرفارمنس
جایزه تحسین عمل کردم. لذا این دانشگاه نوبل بنده را 2 بار معرفی کردم برای اون جایزه. یک بار از طرف مقتدر قومی زبان جناب آقای افتخار عارف بنده را معرفی کرد ولی این است که چون اونجا کارهای بدون 2 چیزها معمولا اونها که تو وزارت ها چیزها هستند اونها یه افراد دیگر را مثلا معمولا معرفی میکنند. بهرحال این است که من از این نظر که در نظر دانشگاه ها مثلا که من این شایستگی داشتم که 2 بار دانشگاه نوبل بنده را معرفی کرده و 1 بار این اداره فروغ اردو یعنی فرنگستان زبان اردو منو برای اون جایزه تحسین کارهای معرفی کرده و چیز. حالا این است که حالا میاییم به طرف کارهای تحقیقی و چیزها به علاوه این فعالیت های اداری و اینجوری کارها بنده کارهای پژوهشی و تحقیقی را همینطور ادامه دادم ولی باید که اینجا یعنی که یک تذکر بدهم که مشوق این کار مخصوصا کار تحقیقی بنده جناب آقای دکتر جعفر محجوب بودند. دکتر جعفر محجوب اینجا رایزان بودند، استاد دانشگاه بودند ولی اینجا رایزان بودند. در اون زمان از طرف وزارت اطلاعات پاکستان یک مجله به عنوان پاکستان مصور به زبان فارسی و یک مجله سروش به زبان فارسی اینها دایر می شد. من یک مقاله به زبان فارسی در پاکستان مصور نوشتم. جناب آقای دکتر جعفر محجوب اون مقاله را اینجا دیدن، از اینجا بلند شدن آمدن نوبل و اینجا روی پیشانی من بوسه دادن و گفتن آفرین آفرین ماشاءالله خیلی خوب نوشتی چیز. لذا این است که بعد از اون من یعنی این قدر این است که تشویق شدم که من میتونم مثلا بنویسم و این چیز. لذا این است که این یعنی تشویق ایشون بوده که بنده بعداً کار خودم را شروع کردم. لذا این است که در زمینه میشه گفت که ایران شناسی، در زمینه ادبیات فارسی، اقبال شناسی، زبان شناسی، روش تحقیق و پاکستان شناسی، در این زمینه من در مجله های پاکستان و مجله های ایران اینها در حدود 60 مقاله تحقیقی نوشتم. این است که 60 مقاله یعنی به زبان و اینها غیر از این که الان 2-3 تا مثلا به زبان اردو نوشتم برای یعنی این مجله اردو زبان مقتدرا، ورنه همهشون به زبان فارسی چیزی است. و این است که اینها همینطور من در 15 سمینارهای بین المللی شرکت کردم. اینها که در دانشگاه های مختلف ایران برگزار می شد در اونجا شرکت کردم و مقاله ها ارائه می دادم و چیزها. به علاوه این وقتی که من در
तेहरान बूदा मखसूसा यानी कि बनवान उस्ताद उर्दू वक्त की उनजा रफ्ते बूदा बराय दायरतुल मारिफ इस्लामी शख्स मदखल उर्दू रा यानी शख्स मदखल उर्दू रा के ज़बान फ़ारसी तर्जमे कर बराय दायरतुल मारिफ इस्लामी वह एक चीज़ बायद इंजा इशारा कुना कबला नाम हर जाके मानदार दानिशगाह अगर उर्दू तदरीस में करता हूँ हमेशा रायगान एजाज़ी इफ्तिखारी में का इंजा इन शख्स मकाले के मान तर्जमे करता हूँ हमेशा इफ्तिखारी मैं नामेदार हूँ चुन माने इन फ़िक्र में करता हूँ कि इन बराए माने इफ्तिखार है कि लिहाजा इन सच के यानी शख्स मकाले यानी कि मदखल इन दायरतुल मारिफ उर्दू इन शख्स मदखल दायरतुल मारिफ उर्दू के उदे बराय दायरतुल मारिफ इस्लामी ज़बान फ़ारसी तर्जमे करदा चीज़ें हाला बेलावा इन ये कारा ये कुचलू हम बूदे के लाजिम नहीं से वली किताब हाई के मान मसला राजब अदब फ़ारसी व चीज़ हा तारीफ़ करदा इन अवलिन किताबी के बूदे इन बररसी लुगात अरूपाई दर ज़बान फ़ारसी इन बेज़बान फ़ारसी व इंग्लिसी हाल मखसूसन यानी कि वक्त चुन मन राजब अदबियात मुआसर कार करते बूदाम रोज़नामे हाँ में खूंदा मजल्लात में खूंदा चीज़ा ऊँजा दीदम के यानी कि लुगात रूपाई खेले ज़्यादा लिहाजा इन के मान मखसूसन बराई है दानशुआ ने खुद मुनफिक करदाम के यानी इन आरा इंजा बेयक लुगत दुरुस्ती बिकुना व मानिए इन हाँ मसलन बेज़बान इंग्लिसी हम बेदाम ज़बान फ़ारसी हम बेदाम के मकसूद जिया था इनके दुरुस्त दानशुआ मफ़हूम दरक बिकुना चीज़ा बाद ज़ीन एक किताब दीगर हस्ते के इन अलबत्ते तर्जमे आस हमारे बाकारवान हुल्लाए डॉक्टर अब्दुल हुसैन ज़रीन को इन किताब अव्वल के बूदे शामिल 20 शायर बूदे चीज़ा इनो माँ बेउनवान अज़ गुलिस्तान अजम बंदे व हम क्लास से बंदे खानू डॉक्टर मरहूम कलसूम सैयद माँ हर दो मसलन इनो तर्जमे कर दे व आज तरफ मरकज़ तहकीकात फ़ारसी चाप शुद चीज़ इन किताब शामिल है 20 शायर बुद्ध चीज़ें बादान इन मुख्तदरा कौमी ज़बान तासीस चीज़ अवलिन रईस इन मुख्तदरा के बूदे उस्ताद दानिशगाह है पंजाब बूदे लिहाजा माना चुन दानिशुए ऊंजा बूदा मुचीज़ा बे खिदमत सुन रसीदा मु सलाम तशक्कुर चीज़ा इशुन बे बान गुफ्तन शुमा उस्ताद फ़ारसी हस्ती चुन फ़ारसी खैले मसला निस्बत आज नज़र इस्तिलाहात आज माँ जलोतारे शुमा बायद मसला इन एक फरहंग उन किताब भाई इस्तिलाह साजी के आसा उनो आमादे बेकुने बेदीद बे मान चीज़ मानो चाप बेकुने लिहाजा मन उन इस्तिलाहात साजी दर ज़बान फ़ारसी उनो आमादे करदा मु चीज़ा दादे मु बे उना चाप करदा दो चीज़ या किताब चाहिए दुरुस्त शो चीज़ा बसा हमें तौर इशुन यानी गुफ्ते बुदंद के ईरान में इन उसूल वज़े इस्तिलाहात चाहिए हास इन्हा के इस्तिलाहात में साधारण चीज़ मसलन उन उसूल से लिहाजा इन के उन मन तलाश करदा हूँ मखसूसन यानी कि फ़रंगिस्तान ज़बान वादा वो उन हरा चीज़ से लिहाजा इनाम यह किताब चाहिए दुरुस्त करदा हूँ वदादम वेशुन व मुख्तरा कौमी ज़बान के बूदे इनो चाप कर दे वो चीज़ हाँ मसलन
بعداً یک کتاب دیگر مال سراج الدین خان ارزو بوده. ایشون گلستان سعدی را یعنی میشه گفت که شهر داده بودن چیز به نام خیابان گلستان. چون سراج الدین خان ارزو هم یکی از دانشمندان بزرگ این شیوه کار بودن چیزها، لذا این استش که من کتاب ایشون خیابان گلستان را تصحیح کردم که اینم از طرف مرکز تحقیقات فارسی چاپ شده و چیزا، ولی متاسفانه یک کمی یعنی اون وقت حالا مدیرش من نام یا شاید رایزان بوده، ایشون یک کمی دستور دادند که نه مخصوصا بایستی که مثلا اون اختلاف نسخه ها در پاورکی ما باید ثبت بکنیم چیزا. من آورده بودم ولی ایشون گفتند که نه الان مثلا ما میخوایم که یک کمی صرفه کنیم و فلانی کردیم. اونها اختلاف نسخه که استش این خلاف روش است حقیقت. باید باشه که در فلان نسخه چطور آمده بود، در فلان نسخه چطور آمده بود چیزا. اختلاف نسخه اونجا نیست الان هم پیش من ها، ولی بهرحال اون کتاب چاپ شده و از طرف مرکز چیزها. بعد از آن من لازم دانیم که اون کتاب که قبلا اصطلاحات نظامی درست شده بود اون برای اونا کافی نیست، باید که اصطلاحات دیگر هم سیاسی داشته باشه، اصطلاحات اقتصادی داشته باشه. لذا اون دوباره اون حراره من اون یک کمی تجدید نظر کردم و دوباره آماده کردم که اون میشه گفت تقریبا 2 برابر شد چیزها و اونو با تجدید نظر دوباره اونو چاپ کردم چیزها. این کتاب نهم بوده شده. کتاب دهم این مناجات نامه خواجه عبدالله انصاری است. حالا این ما میدونیم که مثلا مخصوصا یعنی در ایران، در افغانستان، حتی در تاجیکستان مناجات اینا خیلی مثلا این است که آدم دوست دارن چیز هستش و حتی در حقیقت این که برای یعنی خانواده ما هم که بوده این لازم بوده، مخصوصا برای خانم ها که این را بخونند چیزها. لذا اینه که ما با همکاری استادان اینو به زبان اردو ترجمه کردیم، یک طرف یعنی که فارسی آوردیم، یک مناجات و طرف دیگر یعنی اون اردو آوردیم چیزها. و اتفاقا این استش که وقتی آدم یعنی با میشه گفت که اشتیاق یک کار را شروع میکنه، با یک تعهد کار میکنه، خدا هم کمک میکنه. لذا یک نفر این استش که انصاری در کانادا زندگی میکند. یکی از دوستان او در دانشگاه نومل استاد بوده چیزا. اون یک روز پیش من آمد که آقای دکتر شما چه کار میکنید و چیز. من گفتم که ما میخوایم که اینطوری مثلا راجع به این کار میکنیم و چیزا. اون همون وقت اون گزارش نوشت، تلفن زد بهش گفت که آقا جو این راجع به خواجه عبدالله انصاری اینجا گروه فارسی این کار میکند چیز هست شما. اون به من تلفن زد، اون گفت که شما اینو آماده کنید، من حاضرم اینو چاپ بکنید چیز. لذا این است که راحت این خیلی کراچی اونها یعنی که چاپخانه حتی داشتند و چاپ کردند و خیلی خوب و مجلل و چیز. و اون فوری تمام شد. بعدا دوباره ما اینجا پیشنهاد کردیم به نشنگو فاندیشن، اونها آماده شدند، اونها چاپ دوم کردن، اونم تمام شده الان نیست. این استش که این کتاب این کتاب مثلا الان هم خیلی هستن از من سوال میکنن چیزا که اون مناجات چیز رو. لذا بعد از این کتاب کسر امین پور هست. لذا این هم در حقیقت وقتی جناب آقای دکتر
ایران زاده اینجا بودند، ایشون به ما معرفی کرده بودند چیزا. ما هم مثلا اینو به زبان اردو ترجمه کردیم اون چیزها. بعداً یکی از استادان دانشگاه پنجاب به نام تحسین فراقی، ایشون چون استاد اردو هم در دانشگاه پنجاب بودند، لذا ایشون جناب آقای کسر را میدونستند چیزا. در یک ملاقات یعنی راجع به این کتاب صحبت شد، ایشون گفتن چشم ما حاضریم اینو چاپ میکنیم. ما هم ایشون موافقت کردند و از من یعنی که گرفتند و چیزها. ولی متاسفانه این استش که دولت پنجاب آواز شد، اونو آواز کردند چیزا. اون کسی دیگر که اونجا آمده، اون اداره مجلس اردو چیزی اداره بوده، اون گفت که نه، یعنی شما فقط اردو بدید، ما فارسی نمیخوایم. ما گفته که اون وقت که خواننده متوجه نمیشه، چیزی نمیشه، ما یعنی که میخوایم که فارسی هم باشه، لذا به ما پاس بدید. این است که ما از ایشون هم پاس گرفتیم چیزا. اینطوری است که این 5-6 سال همینطور مونده و که بعداً این شد و خدا را شکر که این است که خیلی استقبال شد. جناب آقای حتی وزیر وزارت ارشاد هم اونجا در یعنی که در نمایشگاه مثلا اینطوری اونو کردیم. ما خیلی تشکر کردیم. این کتاب 11 بوده چیزی. بعداً کتاب 12 سخن فارسی که آفاق رنگ رنگ، این هم اون ترجمه همون با کاروان الله هست که قبل، ولی چون قبلا اون شامل 20 شاعر بوده، استاد تجدید نظر کرده بود، همون 20 شاعر بازی را خیلی مثلا اونجا اصلاحات چیزی ترمیم هم کرده بود و هم 10 شاعر دیگر اضافه کرده بود. الان 30 شاعر شده بود. لذا این استش که ما اینو دوباره ترجمه کردیم و این از طرف همون این بنیاد ملی کتاب که استش این هم چاپ شده و الحمدلله الان تقریبا تمام شده و الان پیدا نیست و چیز هم. بعدن کتاب 13 این سیر تاریخی زبان فارسی. این در حقیقت یعنی زبان فارسی یک درس است برای دانشجویان ما در سطح کارشناسی. ما کتاب های داشتیم، مثلا چاپ ایران ماره دکتر محسن ابوالقاسمی داشتیم چیزا، ولی اون کتاب ها بیشتر راجع به لغت ها هستش و این دانشجوی ما گیج می شدند. اونا میخواستند که ما فقط میخواهیم که در فلان دوره وضع فارسی چه بوده. لذا این استش که من نظر به این احتیاج دانشجویان که مثلا در دوره غزنوی یا در دوره سلجوقی یا بعدا در دوره صفوی یا همینطور در دوره قاجاری یا حتی در الان مثلا وضعیت فارسی چه هست. ما با لغات و چیزها کاری نداریم. این استش که اینو من یه به صورت اون یک کتاب درسی آماده کردم چیزا که اینم خوشبختانه از طرف مرکز تحقیقات فارسی شاید یا رایزانی مثلا چاپ شده و چیزا. این وقت جناب آقای خزائی بودن، اون وقت ایشون این چاپ شده و چیزا. لذا این سوره معروف هست، کشف الاسرار، معودة الابرار، تقریبا 11 جلد است مال چیزا و این معروف به تفسیر خواجه عبدالله انصاری است. البته مال ایشون نیست، مال معبودی است، چیزی استش. این یکی از شاگردان ایشون بوده ولی بیشتر معروف شده به نام خواجه عبدالله انصاری چیزا. لذا اون همون انصاری که بوده
وقتی که ما میخواستیم مناجات و این چیزها اون وقت با این کتاب هم یعنی که آشنا شده و چیزها و به من گفت که اون کتاب را هم من گفتم که نه اون 11 جلد است برای اون یک اداره لازم است چیزا این کار یک نفر نیست بهرحال ما میتونیم برای آشنایی اداره های پاکستانی اردو زبان که راجع به مخصوصا یعنی معرفی قرآنی کار میکنن چیزها برای معرفی اونها ما تفسیر سوره فاتحه که است فقط اون ما میتونیم ترجمه کنیم و یک مقدمه می نویسیم راجع اون کتاب را هم خوب معرفی میکنیم نویسنده‌اش را معرفی میکنیم تا اینکه بعداً ممکنه یک اداره آماده بشه که اینو به زبان اردو ترجمه کنه اون گفت خیلی خوب شما اینو میکنید من اینو هم چاپ میکنم لذا این استش که این تفسیر سوره فاتحه مأخوذ از کشف الاسرار و عدة الابرار معروف به تفسیر خواجه عبدالله انصاری این فارسی و اردو همینطور ما این طرف فارسی بردیم بلس اردو وارد چیز بردیم این کتاب چهار دوم چیزه این هم مشترک است یعنی این استادان گروه فارسی و بنده و همه چیز حالا یک جناب آقای دکتر عبدالحسین سرینکوب یک کتابی خیلی معروف دارن یعنی نقد ادبی 2 جلد است ولی یعنی که یک کتاب دیگر هم دارن آشنایی به نقد ادبی اون یعنی که برابر همون جلد اول اون 2 جلدی است چیزی استش لذا این استش که یک ما این آشنایی به نقد ادبی را به عنوان نقد ادبی एक तारुफ एक आशनाई बने नक़द अदबी एक तारुफ इन बे ज़बान उर्दू तर्जमा कर दी चीज़ा मनो डॉक्टर अंबार व अलान इन इदारा ये फ़रोग़ कौमी ज़बान के सेश अलान इनो दारे चाप में कुने चीज़ इंशाल्लाह के बेजूदी चाप में व बराए इन खैले मसला मानो وقتی که مسابقه به استادان اردو نشان دادم خیلی برای اونها مخصوصا یک احتیاج دیگر اونها گفتند که آقا جون شما اگر راجع به نقد شعر فارسی از دوره مشروطه تا امروز اگر یک کتابی پیدا بشه ما حاضر مثلا حتی راجع به این یک استاد پیش لفظ که نوشته استاد اردو مال دانشگاه علامه اقبال اون گفته که این کتاب نقد ادبی باید به عنوان کتاب درسی کارشناسی و کارشناسی ارشد اردو اینو معرفی بشه اینه لذا این استش که انشالله به این زودی چاپ میشه چیزا و اینه که اگر یک کتابی مثلا این راجع به نقد شعر فارسی از دوره مشروطه چون قبلا این همه چیز شده از دوره مشروطه تا امروز اگر پیدا بشه اینه که خیلی استادان اردو میخواند که راجع به اونها مثلا کار بشه و تدریس بده حالا کتاب 16 مولانا جلال الدین رومی فضائل و مناقب کی روشنی میں این همون اون رساله سپاه سالار است که ما اینو به عنوان این که مولانا رومی در آینه فضائل و مناقب مثلا اینو ترجمه کردیم و چیزها که انشاءالله به زودی با شرکت جناب آقای دکتر مظفر کشمیری انشاءالله از طرف رایزنی امیدواریم که انشاءالله به زودی چاپ میشه. حالا یک کتاب دیگر هم آماده است همین الان هم دکتر شگفتا که تلفن زده اون گفت که آماده است تمام چیزها من بیارم پیش شما این استش فارسی ادب کی دل انگیز کهانیاں داستان های دل انگیز ادب فارسی تالیف خانم دکتر زهرا خانلری کیا
این همسر جناب آقای دکتر خانلری بوده. بله همسر ایشون بوده، خودش اونم دکتر بوده. تالیف دکتر زهرا خانلری کیا. این داستان‌های دلانگیز ادبیات فارسی این آماده است. حالا ببینیم اگر خدا کنه، چون اداره های پاکستانی میبره ایمونا میگن که نه این مال ایران است و فلان است و اینجور چیزها. ببینیم بهرحال اینم آماده است. اگر به نوبت بعد جناب علی بذارید و چیزها، چون هم خیلی مثلا چیز لازم است و چیزها که مخصوصا در اینجا معرفی شاهنامه فردوسی، چون اکثر داستان‌های از شاهنامه فردوسی گرفته شده چیزا، چون اون داستان‌های فردوسی دوسته که هستش، حتی اون مربوط به خود این پنجاب ما است. و من اونجا گفتم که این چه نشون میداد که بین ایران و پاکستان ما روابط فرهنگی چقدر قدیم داریم، که این فردوسی این داستان هایی که ورده مربوط به این پنجاب و یعنی شخصیت اینجا هستش. این هستش که این کتاب 17 بوده. الان کتاب 18 هم که هستش شروع شده. این شرح کامل فی مافی مولانا جلال الدین بلخی است به کلام کریم زمانه. این هم با همکاری جناب آقای دکتر مظفر علی کشمیری است، ولی این الان فعلا در دست ترجمه است. ممکنه مثلا 1 سال طول بکشه و چیزها. این استش که ما یعنی الان بنده میشه گفت که طبق اسناد مدرسه یعنی وارد 82 سال شدم شده. این استش که انشاءالله که سلامت باشید و این کارها ادامه پیدا بکنید. این استش که داریم یعنی تلاش میکنیم که همینطور مثلا تا آخرین دم در خدمت فارسی باشیم و چیزها. و من در حقیقت یعنی خدا را شکر میکنم که من اگر مثلا اون طوری که اون زمان میخواستم در رشته اقتصاد یعنی ثبت نام بکنم، اگر قبول میشدم ممکنه حد اکثر دانشیار میشدم و نشسته میشدم. و اینه که خدا را شکر که آمدم به طرف فارسی که تا امروز الحمدلله این استش که فعال هستم و چیزها. و من یعنی اون وقتی اون یک ضرب المثل است که در پنجاب یعنی که در دوره مغول یعنی دایر بوده و ضرب المثل، اون ضرب المثل را بر خود مثلا میگم که این بر من صدق میکنه چیزها. و اون اینطور معروف بوده و که فارسی پڑھیں، فارسی بخونیں، گھوڑے چڑھیں تا سوار اسب بشید. فارسی بخونید تا سوار اسب بشید. اون در حقیقت اون زمان این بوده، چون این ماشین ها که نبوده، مخصوصا اونها که کارمندان دولت بودند، اون افسران ارشد که بودند، اونها را از طرف دولت اسب میدادند چیزا، و مخصوصا اونها را که فارسی میدونستند چیزا. لذا این استش که اگر شما میخواهید که ترفیع بیابید، افسر ارشد بشید، باید فارسی بکنید چیزا. لذا این ضرب المثل بودش. لذا من میگم که بله که این ضرب المثل مثلا کسی بر من صدق میکنن. من اینجا نوشتم که بله که خدا را شکر که من اونور اقتصاد مثلا قبول نشدم، ورنه مثلا همینطور است که گاهی وقتا یک تقدیر الهی سرنوشت زندگی آدم رو عوض میکنه. بله یک جنگی اتفاق میفته و شما چند روزی اطلاع پیدا نمیکنید، سرنوشت زندگی بله این است که در حال ما به نوبه خودمون از زحمات جناب علی تشکر میکنیم. امیدواریم که تا هستید انشاءالله خدای متعال به شما سلامتی بده و انشاءالله در این راهی که عمر با برکت رو گذروندید انشاءالله ادامه پیدا بکنه و از برکات وجودی شما فارسی آموزان و فارسی دوستان و علم دوستان انشاءالله بهره مند بشن و استفاده بکنن.